کاری که شاهمیر کرده اشتباه بوده. نفرینای من براش کافیه. اصلا نمیخوام یه آب خوش از گلوش پایین بره. اون وقت بزرگترین عزت زن اینه که مرد براش ارزش قائل شده. اجازه نده بیفته. از الان به بعد فقط نباید بذاریم آبروشم به فنا بره. دارم جمالو میبرم روستاشون. نمیدونم اونجا چه قیامتی میشه. چه جوابی بدم اگه هی بهم اصرار کنه که پسرش به چه جرمی کشته شده. یه گوسفند الکی قربونی خودخواهی بقیه شده. این ویدیو رو لایک کنید، کانالمون رو سابسکرایب کنید تا از سریال های جدیدمون هم آگاه باشید.